از قدیم پدرها و مادرهای ما گفتن تا دختر نکن شمشیر بازی، چوب نکن دست درازی. به زبان محلی تا دختر شمشیر بازی نکنه پسر دست درازی نمیکنه. تا اون چراغ سبز روشن نکنه اون محاله که بتونه راه بیفته دنبالش. و این تعبیر قرآن از زانیتو، اول باید زن اجازه بده، اوکی بده، چراغ سبز روشن بکنه، مرد امیدوار بکنه تا اون امید داشته باشه، وگرنه ناامید میشه. اینجاست که میگه حجاب کامل زن مسلمان و درست راه رفتن و درست برخورد کردن و درست صحبت کردن و به جا خندیدن و چگونه خندیدن، اینها همه سبب میشه که بیمار دلان ناامید بشن، قطع امید بکنن. خواهر مسلمان باید این کار بکنن.